درود بر شما، محمد شفیع هستم از مجموعه پی ال سی وان. در خدمت شما هستیم با توضیحاتی در مورد نمایشگر مودباس و ارتباط اون با HMI پنل مستر یا پی ام ویو. خب همطور که شما اینجا مشاهده میکنید، ما اینجا یه نمایشگر مودباس داریم که تا 4 رقم رو میتونه برای ما به نمایش بگذاره. من پشت این پنل رو اگر به شما نشون بدم، شما میتونید ببینید که این قسمت مربوط به تغذیه هستش که 24 ولت رو باید بهش وصل بکنیم. این قسمت هم مربوط به RS485 هستش که در واقع مصاد منفی RS485 رو اینجا وصل بکنیم. اگر اروری هم روی این نمایشگر ظاهر بشه، از این قسمت شما میتونید متوجه بشین که دلیل اروری که روی نمایشگر ظاهر میشه چی هستش و اونو برطرف بکنید. این قسمت هم اگر نگاه بکنید 4 تا دکمه داره که با این دکمه بین منوهای مختلف شما میتونید سویچ بکنید و اون تنظیمات لازم رو روی این پنل بیاین و نمایش بدید. خب این پنل رو الان من وصل کردم به برق، از تغذیهش 24 ولت، دقیقاً همون تغذیه که به HMI میدیم میتونید به اینم وصل بکنید. اینجا اگر دقت بکنید، من سوکت RS485 رو وصل کردم، از لینک 2 میخوام استفاده بکنم، پس 1 و 6 هستش، 1 مثبت و 6 منفی. پس اگر این پنل رو شما در نظر بگیرید، این قسمتی که RS485 هستش، اون 1 وصل میشه به در واقع به مثبت اینجا و 6 لینک 2 هم یا کام 2 هم وصل میشه به منفی RS485 و ارتباط سیمی بین HMI و پنل به این صورت برقرار میشه. خب بعد از اینکه این کار انجام دادیم، حالا باید براش تعریف بکنیم که خب این پنل خب برند مثلا دلتا، فتک، زیمنس، LS که نیست، یک دیوایس مودباسی هستش که به هر حال اون استانداردهای RS485 روش پیاده سازی شده و دارای مثلا آدرس 1000 هگزه. برای مثال من اگر این دکمه های پشت رو بزنم، شما دکمه های پشت رو ببینید مثلا بود ریت رو شما اینجا میتونید داشته باشید، الان 9600 هستش. اینجا در واقع پارامترها هستن که اگر ببینید اینجا مودباسه، اینجا آدرس درصد یا رقم اعشار هستش، روشنایی هست و اینم آدرسه. الان مثلا من آدرس این رو گذاشتم 2، درسته؟ خب برای مثال گزینه‌های دیگر هم من به شما نشون بدم. الان من اینو گذاشتم روی حالت پارامترشو ببینید چنده، روی 8N1 گذاشتم که پارامتر این هستش. گزینه‌های دیگه هم داره. الان مودباس رو گذاشتم روی حالت RTU. ببینید تمام اطلاعات اینجا لحاظ شده و شما میتونید تنظیمات رو اینجا انجام بدید. الان مثلا قسمت رجیستر گذاشتم اسلیو. خب این به چه معنا هستش؟ این کل تنظیماتی هست که اینجا براش در نظر گرفته شده. این به این معنی هستش که شما در واقع این نمایشگر رو میذارید روی حالت slave، با HMI میخواید بهش فرمان بدی که این عدد رو نشون میده. آدرسی که این پنل داره 1000 هگزه. حالا این 1000 هگز ممکن توی دیوایس دیگه یه عدد دیگه باشه، توی اینورتر، درایو یه عدد دیگه باشه. برخلاف همین حالت slave که داره از این اطلاعات میخونه، میتونه به جای این نمایشگر در واقع یک سنسور یا یه ترانسمیتر یا کنترلر مثلا دما باشه یا فشار باشه یا رطوبت باشه، که حالا مثال‌های بیشتر در زمینه سخت افزار رو توی آموزش‌های بعدی خدمت شما ارائه خواهیم داد که اینکه چطور شما میتونید این موارد رو وصل کنید به HMI PMView یا پنل مستر خودتون. خب حالا می‌خوام بیایم بعد قسمت برنامه‌نویسی این رو انجام بدیم. گفتیم که ما وقتی که گزینه نیو رو وقتی اینجا میزنیم، مثلا من یک اسمی براش در نظر میگیرم، تست. خب تست دیگه میگه خب این برنامه هست، تست صف یک، نکس میزنم. خب اجازه بدین این برنامه 2034 یا 5، میذارم پیه 2 0 1. خب اینجا HMI ما که پیکا 2070 هستش، نکس میزنم. اینجا باید کنترلر رو انتخاب بکنیم که دیوایسمون چی هستش.
ما توی آموزش های قبلی می آمدیم اینجا و فتک رو انتخاب می کردیم، درسته؟ اینجا می آمدیم از این گزینه، اینجا فتک رو انتخاب می کردیم و این طرف هم FPS بود. حالا اینجا پنل مودباس یا نمایشگر مودباسی که ما داریم برند فتک که نیست، میتونیم همون پنل مستر که به صورت پیش‌فرض بود همون رو در نظر داشته باشیم. ببینید من اینجا میام و پنل مستر رو انتخاب میکنم. توی این قسمت میتونید مشخص بکنید که در واقع کدوم یک از این موارد مودباس رو شما میخواین استفاده بکنید. من اگر دقت بکنید توی تنظیمات این پنل که اومدم به شما نشون دادم گذاشتمش رو حالت مودباس RTU، شما میتونید بذارین ASCII، اصلا فرقی نمیکنه. حالا اون تنظیماتی که اونجا در نظر گرفتم و اینجا میخوام پیاده سازی بکنم، میگم خب از بین این مواردی که مربوط به پنل مستر هستش، یعنی یه دیوایس عمومی مودباس رو میخوام در نظر بگیریم، اینجا نوشته ASCII، این مثلا الان RTU، ببینید از بین این موارد میتونم انتخاب کنم. اینو میگم دیوایس من مودباس سلیو RTU هستش، درسته؟ لینک منم لینک 2، درسته؟ چون از 6.1 دارم استفاده میکنم و نکس میزنم. اینجا پارامتر رو مشخص میکنم، میگم 8N1 من انتخاب کردم 9600، درسته؟ استیشن ادرس هم توی تنظیمات 2 بود، حالا ممکنه شما 3 باشه 5 باشه یا همون 1 باشه، مهم نیست، چون 9608N1 طرف پنلم بود و استیشن ادرس 2 اینجا وارد کردم. حالا شما ممکنه همین تنظیمات 9608N1 باشه، استیشن ادرس اون نمایشگرتون یا پنلتون مثلا باشه 5، اینجا فقط انتخاب میکنید 5، یا ممکنه 7N1 باشه و اینجا میتونید براتون برای خودتون در نظر میگیرید. خب این الان شد تنظیماتی که من اینجا در نظر گرفتم. حالا میام اینجا یه دونه نامریک، در واقع اینجا یه نامریک این تروی میذارم، اندازش هم بزرگ میذارم که شما بتونید روی صفحه پنل بتونید مشاهده بکنید. خب این نامریک این تروی رو در نظر بگیرید. خب فونتش رو میتونم همین 4 رقم باشه و بزرگتر. خب ببینیم من فونت بزرگتر میتونم، بله 90 و حتی بزرگتر 220 میتونم فونتش رو که شما برای شما قابل رویت باشه. خب حالا آدرس رو چی باید بذارم؟ گفتم آدرس پنل من 1000ه، 1000 هکس. میام اینجا انتخاب میکنم و ببینید یه دونه W داره، یه دونه W هکس داره. من W هکس رو انتخاب میکنم. اینجا ببینید استیشن من 2 دیگه، W هکس که میخوام به عنوان چون 1000 من هکسه، اینجا 1000 رو وارد میکنم، اینتر میکنم، اوکی. حالا همینو سیو میکنم، کامپایل میکنم و دانلود میکنم ببینم نتیجه کاری که من انجام دادم اگر تنظیمات من درست باشه و آدرسی که این 1000 هگز هستش وارد کردن درست باشه، الان عدد رو باید به من نشون بده. خب برنامه رو به صورت کامل دانلود میکنم و الان ببینید هنوز 4 تا تیره هستش اینجا و هنوز هیچ اتفاقی نیفتاده. من برنامه رو ران میکنم و بازم میبینید که عدد صفره و اینجا هیچ اتفاقی نیفتاده، چون هنوز من فرمان ندادم. من اولین فرمان رو اینجا میام وارد میکنم، مثلا میام عدد 5 رو وارد میکنم. ببینید عدد 5 رو داره اینجا به من نشون میده و شما میبینید که روی در واقع حالت به اصطلاح خود صفحه HMI هیچ اروری هم ظاهر نشده، یعنی همه چی اوکیه. حالا میام اینو میذارم مثلا 1 2 3 4، ببینید شما 1 2 3 4 رو دارین میبینید، یا میذارم 4 تا 9، درسته؟ 4 تا 9 رو داره اینجا نشونه. البته اینجا یه ذره من اینجا بیارم شما این 9 هم میتونید ببینید. خب این تا اینجا. حالا مثلا دوباره عدد رو 77 ببینید، پس هر عددی که بخوام اینجا میتونم نمایش بدم. این نمایشگر امکان نمایش اعداد منفی تا منفی 999 رو هم به شما امکان شرایطش رو فراهم میکنه. من وقتی اینجا تاچ میکنم اینجا عدد منفی رو نمیتونم وارد کنم، میگه 0 تا 9999. دلیلش چیه؟ دلیلش این هستش که ما توی تعریف این نامریک اومدیم از آنساین استفاده کردیم. دیتا تیپ ما اگر دقت بکنید اینجا در واقع آنساین هستش. خب
اگر من بیام این آن ساین رو بذارم ساین، چه اتفاقی میفته به صورت 16 بیتی؟ تا منفی هم منفی 9999 هم میتونم وارد بکنم. البته سیستم ما و نمایشگر ما طوری هستش که خود منفی چون یک کاراکتر رو میگیره، ما از 9999 مثبت تا در واقع منفی 9999 میتونه نمایش بده. یعنی خود منفی کاراکتر رو میگیره، برای همین یه رقم ازش کم میشه. خب حالا الان اینجا عدد 77، من دوباره تاش میکنم. خب الان ببینید نوشته منفی 9999 تا 9999. خب من اینجا میذارم منفی، مثلا میگم 57. ببینید منفی 57 شما دارید میبینید، منفی مثلا 350، منفی 350 مثلا 4. ببینید منفی 354 شما دارید میبینید، منفی 1، منفی 2. ببینید باز عدد مثبت میدم، 724 داره نشون میده. پس الان ارتباط بین پنل ما و HMI PMView اینجا برقرار شده و شما میتونید تنظیماتش رو اینجا مشاهده بکنید. خب پس اینجا برای اینکه نمایش عدد رو به صورت منفی داشته باشیم، اومدیم چیکار کردیم؟ اینجا اومدیم unsigned integer 16 بیتی رو گذاشتیم روی 16 بیتی signed integer گذاشتیم تا بتونیم عدد منفی رو اینجا وارد بکنیم که به شما نشون بدیم. این هم تنظیمات اینجا. و نکته مهم این برنامه این بود که توی قسمت device همون panel master گذاشتیم و گفتیم modbus ما RTU هستش. حالا شما اگر تنظیمات شما اینجا بیاد روی panel به صورت ASCII باشه، خب کافیه که اینجا از این لیستی که اینجا باز میشه به جای RTU از ASCII استفاده کنید، یا اگر 8N1 هست 8 مثلا 7EVEN1 استفاده کنید. 9600 شما مثلا بشه 19200. برای مثال ببینید الان من بود ریت من چنده؟ 9600. من بود ریت رو اگر تغییر بدم چه اتفاقی میفته؟ خب توی تنظیمات من خب تغییر اتفاق میفته، این باعث میشه که شما ارتباطتون قطع بشه. اینو من میذارم. ببینید الان شما اینجا ارتباطتون قطع شده. چرا؟ چون تنظیمات پنل من رو 19200. ببین اینجا 724، تنظیمات من بود ریت من روی 19200. چون توی تعریف HMI ما گفتیم که 9600، برای همین ارتباطمون برقرار نمیشه. من دوباره میام توی بود ریت اینو میذارم چند؟ 38400، 115000، دوباره میذارم 9600. دوباره که 9600 بذارم ارتباط ما برقرار میشه. ببینید الان ارتباط برقرار شد. خب الان من میتونم دوباره بیام و مقدار رو تغییر بدم، مثلا 24. ببینید یا مثلا میام استیشن ادرس رو اینجا تغییر میدم. ببینید میام اینجا و آدرس من چنده؟ آدرس من 2ه. آدرس رو مثلا میذارم 3. درسته؟ ببین ارتباط من قطع شد. آدرس من الان 3. خب ارتباط من قطع شد و اینجا دیگه عدد جدید اگر بخوام بدم نمیتونم. ببین کامیونیکیشن ارور میده. چرا؟ چون تو تنظیمات مربوط به پنل گفته که شما میخوای وصلی به دیوایس RTU 9600 8N1 استیشن ادرسی که برای شما تعریف کرده 2. الان استیشن پنل من 3، برای همین اینجا شما میبینید که این عدم ارتباط اینجا برای شما نمایش میده. دوباره من پنل رو میزنم دکمهشو و میرم توی تنظیمات و آدرس رو میارم. توی آدرس این 3 رو بذارم 2. ببینید الان 3 رو گذاشتم 2، مطمئنا دوباره باز ارتباطمون برقرار میشه. یه ذره با این دکمه های پشتش کار بکنید، کامل بدونی که بخواین اصلا با دکمه ها رو ببینید متوجه میشید که ارتباطش به چه صورت میشه. مثلا من 825 رو الان اینجا میتونم نمایش بدم. چرا؟ چون استیشن رو که 3 بود دوباره کردم 2، تنظیمات دو طرف یکسان شد و ارتباط من از طریق این کام 2 و 485 برقرار شد. پیروز باشید.